This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. کلید تمرین 4. مردان، زنان، پسران، دختران، شوهران، همسران، برادران، خواهران، پدران، مادران، زندگان، مردگان، مرغان، نویسندگان، خوانندگان، جوانان، پیران، سربازان، افسران، پرندگان، تشنگان، گرسنگان، اینان، آنان، چشمان، دستان، کسان، فرزندان، دلیران، مردمان، اسیران، شهیدان، کبوتران، پیغمبران، قهرمانان، دانشجویان، همسایگان، اسبان، آقایان،